آیا دوست داری بستنی خانگی خوشمزه درست کنی که همه را شگفت‌زده کنه؟ با من همراه شوید تا نشانتان دهم چطور می‌توانی با مواد اولیه ساده بدون نیاز به دستگاه بستنی ساز یک بستنی خوش‌طعم و خوشبافت و عالی درست کنید. سلام دوست عزیزم، امروز میخوام شما را با یک دستور ساده اما فوق‌العاده برای ساخت بستنی وانیلی خانگی آشنا کنم. بستنی وانیلی نه تنها یکی از مربوط‌ترین طعم‌ها در سراسر جهانه، بلکه پایه برای انواع ترکیب‌ها و خلاقیت‌ها نیز به شمار می‌رود. همراه من باشید، آموزش این بستنی خوشمزه را ببینید و در انتهای ویدیو به شما خواهم گفت که با این بستنی انواع طعم‌های بستنی را درست کنید. پس همراه من باشید و این لذت شیرین رو تجربه کنید. برای تهیه بستنی 4 عدد زرده تخم مرغ داریم و یک پیمانه سرخالی شکر معادل 150 گرم. شکر و تخم مرغ رو با هم مخلوط میکنیم، با هم زر میزنیم تا کاملا یک دست بشه. خوب تخم مرغ و شکر رو با هم زر بزنیم تا ذرات شکر داخل زرده حل بشه و کاملا یک دست بشه. زمانی که زرده و شکر رو زدیم و به این شکل در اومد، یه حالت کرم رنگ و کشدار شد، ما 3 پیمانه شیر پرچرب رو روی حرارت قرار میدیم تا کاملا داغ بشه. بعد شیر داغ رو کم کم خیلی آروم به زرده و شکر اضافه میکنیم و هم میزنیم تا شیر تموم بشه. شیر رو یه مرتبه اضافه نکنید چون باعث میشه که بستنی شما بوی تخم مرغ بگیره و اون کیفیت رو نداشته باشه. بعد از اینکه شیر و زرده رو با هم مخلوط کردیم، میایم و داخل یه ظرف میریزیم، روی حرارت قرار میدیم، مرتب هم میزنیم تا مثل بستنی آب شده بشه و غلیظ بشه. اگر ویدیوی منو دوست دارید، خوشحال میشم که ویدیو منو لایک کنید و همراه من باشید. خب دوستان ببینید، مرتب همش میزنیم تا جایی که مانند بستنی آب شده بشه و روی قاشق چوبی کاملا مرتب باید مواد بستنی رو هم بزنید که نجوشه، چون اگر بجوشه مواد شما بریده میشه و بستنی خوبی نخواهید داشت. پس حتما حدود 10 تا 15 دقیقه بستنی رو روی حرارت ملایم هم بزنید تا به غلظت برسه. بعد از اینکه کاملا غلیظ شد و سرد شد، داخل فریزر قرار بدید. هر 2 ساعت یک بار از فریزر بیاریم بیرون، با همزن بزنید و در مرحله آخر یک بسته خامه صبحانه رو بهش اضافه میکنیم و هم میزنیم تا یک دست بشه. بعد داخل فریزر قرار میدیم تا بستنیمون بسته بشه. بعد از اینکه بسته شد، ما یک لحظه قاشق اسکوپ بستنی رو داخل آب سرد میزنیم. بعد بستنیمون رو اسکوپ میزنیم، داخل بستنی خوری میریزیم و به هر شکلی که دوست داشتیم تزیینش میکنیم. اگر خواستیم بستنی توی طعم‌های مختلف داشته باشید، به جای شیر ساده میتونید از شیر کوکائو، شیر قهوه، شیر توت فرنگی، شیر موز، شیر عسل، هر طعمی که دوست داشتید استفاده کنید و انواع طعم بستنی رو برای خودتون و خانواده عزیزتون درست کنید. حتما وانیل هم بعد از همراه خامه به بستنیتون اضافه کنید و بزنید